خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنی. خب من تو این ویدیو کماکان قصد دارم که یه خورده بیشتر راجع به سازوکار اثرگذاری پروازگران بیگانه و سایه‌های غیر ارگانیک توضیح بدم. یه سری تشریحات تکمیلی رو خدمتتون ارائه کرده باشم که تو ویدیوهای بعدی دیگه آماده مشاهده این شکارچیان باشیم. یه ترفند عملی برای رؤیت موجودات سایه خدمتتون ارائه خواهم کرد. حالا توی جلسه دسته‌بندی موجودات غیر ارگانیک بهتون میگم، اما اینجا فقط اشاره کلی داشته باشن، نمیخوام بهش بپردازم. بعضی از موجودات غیر ارگانیک هستن که به عواطفی مثل شادی علاقه دارن و برخی دیگه مثلا به اندوه گرایش دارن. متفقین ترس و خشم و امثال هم رو ترجیح میدن. طلایه‌داران و پیشاهنگان به عشق و محبت علاقه نشون میدن. این تیپ انرژی ها رو بیشتر میپسندن. سفیران و موکل ها معرفت و مشاوره رو ترجیح میدن و انواع و اقسام اینها. پروازگران گرایش ذاتی به خودکشی فرد دارن. این نکته‌ای هستش که تو همون کتاب ملاقات با نواله و مطمئن باشید افرادی که دست به خودکشی میزنن تحت تأثیر حجمه این پروازگران قرار گرفتن. در مورد شیپشون هم قرار شد بگم، اصلا فراموش شدیم وسطا. پروازگرا مثل سایر غیر ارگانیک‌ها دارای یک سری اشکال مختلفی هستن دیگه، در اندازه‌های متفاوت. اصلا خودم یه بار در قالب یه شبح سایه‌ای به فرم سنجاقکی که به ارتفاع بدن خودم میرسید دیدم. با همین دقت اولو. یه بار هم توی سکوت مکاشفه گونم بود که در قالب یک کله زنبور آهنی یا غول‌پیکر تو گوشه اتاقم فیکس شده بود و انگار نیمه هوشیار بود و فوق‌العاده مرموز و وهم آور بود مشاهدش کردم. یه رفیق سالکی داریم که توی حالت رویا بینیم یه زمانی متمرکز شده بود به شکل یه سری کاراکترهایی. بچه‌ها کارتون چوبین رو نمیدونم دیدین یا نه. یه سگ آبی کارتونی مثلا به رنگ آبی، دقت میکنید به این شکل هم در میان با چشمای کارتونی. بگم اینا شکل‌های مختلف میگیرن در تمرکزهای مختلف دیگه، ولی توی دقت اول که شما در تلاش‌های اولیه بخواید متمرکز بشید و اینها رو ببینید، معمولا به شکل سازواره‌های سایه‌وار، سایه‌گون اینها رو مشاهده خواهید کرد. حالا عموماً لرزان و لغزان و پران هستن، یه جوری به قول دونکوان ناپایدارن یا تو هوا معلق و شناورن، همچین حسی. و به طور کلی بیشتر بچه‌هایی که من باشون در تماسم عجیبه که اینها رو در قالب حشرات غیر ارگانیک عظیم الجثه سایه‌وار مشاهده میکنن. حالا چرا حشره واقعا بر من مشکوکه که چرا همه به شکل حشره میبینن؟ مثلا عنکبوت غیر ارگانیک یا نمیدونم پشه‌های غیر ارگانیک. همینطور پروازگرا ممکنه انرژی درد از خودشون ساطع کنن. بچه‌ها گاهی بر حسب ناحیه ادراکی شما، یعنی متناظر با موقعیت نقطه تجمعتون، ممکنه بوی متعفنی هم احساس بکنید که از طریق مغز و استخوان شما جذب و احساس میشه. یعنی بوی گل، بوی خلط، بوی فاضلاب خاص و امثال اینها ممکنه ازشون متساعد میشه. همچنین یه نکته‌ای هم وجود داره در مورد صدایی که تولید میکنن. یکی از دوستان سوال پرسیده بود توی اینستاگرام. بچه‌ها پروازگرا یه صوت تجریدی هم مرتعش میکنن و حجمه کلیشون این صوت‌ها رو همزمان که منتشر میکنن اصلا یک بازار وحشی تولید میکنن. اگر شما تو اون تمرکز باشید و بتونید اینها رو به طور دستی جمعی دریافت کنید و بشنوید. مثلا توی مراقبه معمولی شما اگر بخواید متمرکز شید رو صداشون، فرکانس صوتشون تو ناحیه حرف ز هست، مثلا وزوز میمونه. توی خلسه عمیق چیزی بین غویژه من اشاره کردم، توی گوش درونیتون، توی درون خودتون یک غژ میشنوید. دقت میکنید و این در صورتی هستش که دقت خودمون رو متمرکز کنیم به ارتعاششون. البته از طرف مقابل میتونیم با نیروی قصد شخصی خودمون صداشون رو فیلتر هم بکنیم. اینو بهتون گفتم که اگر میخواید برید به شکار پروازگر رصدشون بکنید، بعد نظر داشته باشید که دیگه حداقل صداشون رو فیلتر کنید دیگه با قصدتون، چون صدا هم باشه دیگه اصلا خیلی منزجر کننده و غیر قابل تحمل میشه. ممکنه تشنج کنید یا ممکنه دچار حملات هیستریک و اینا بشی.
خواهشاً خطر نکنید. من بهتون التیماتوم میدم و اندازه کافی و خیالتون رو از روشم میگم که چه شکلی غلبه کنید اگر مورد حمله قرار گرفتید. بچه غارتگران به ویژه در عصر مدرن روش‌های سیستماتیک پیچیده‌ای رو برای قربانیان خودشون طراحی کردن که اشاره هم کردم به طور کلی صنعت در صدرشونه، مثل صنعت سینما. مثال میزنم یکم براتون باز کنم. ایده خود حالا صنعت سینما و امثال اینها، حتی هنر هم که دیگه صنعت شده، همه چیز دیگه داره تبدیل به صنعت میشه و این فرایند باز خودش ترفند پروازگر برای انرژی خاریه و داره متد خودش رو برای انرژی خاری آپدیت میکنه. ایده اینها هم توسط خودشون برای جذب انرژی توده‌های انسانی به بشر القا شده. حتی از طریق ابزارهای تکنولوژیکال آگاهی توده‌های انسانی رو در نظام‌های اجتماعی کنترل هم میکنن. به همین خاطر هستش که ما همیشه اشاره کردیم یه جنگجو باید از قرار گرفتن در دسترس توده‌ها حتی الامکان خودداری بکنه. چرا؟ اصطلاحاً بینندگان میگن که پروازگران مهمانی برگزار میکنن، بچه‌ها پارتی میگیرن. اینا یکی از بچه‌ها دقیقاً تجربه کرده و بهم گفته که میان پشت بدنش رو 4 تا سوراخ گنده ایجاد میکنن و مته فرو میکنن و بقیه هم بشکن میزنن، مثلا شعر میخونن، جشن میگیرن. اصلا چیز عجیبی که نمیشه خیلی در موردش گفت. واقعاً فجیعه. در حد تجربه زبان آدم بند میاد، فقط میخواد فرار کنه در اون حالت. وقتی هم میایم بیرون میخوایم تحلیلش کنیم، مثلا چیزی برای گفتن نداریم که واقعا وحشتناکه. به عنوان مثال بگن در جمع تماشاگران یک بازی فوتبال یا فیلم سینمایی که توی سکانس‌های غمگین و ترسناک و خشونت آمیز و غیره، اینها میان توده رو وادار به ارتعاش جمعی میکنن، همه رو غمگین میکنن. یا مثلا در یک عرض به خدمتتون اخراجی مثلا یک بازیکن فوتبال یا گل خوردن گلر، اون لحظه پیک آزادسازی انرژیه. توجه میکنید؟ اگه مثلا تو ورزشگاه توده عظیمشون رو برید مشاهده کنید، که من یه بار رفتم این کارو کردم به عنوان تمرین، خواهید دید که نتیجه یک بازی فوتبال بیشتر متأثر از میزان انرژی هستش که هواداران تیم‌های درگیر برای تغذیه بیگانه آزاد می‌کنند. ببینید این خیلی وحشتناکه، خیلی چیز پیچیده‌ایه. یا حتی وقتی 2 نفر اون طرف خیابون دعوا میکنن، بقیه مردم حالا برای کنجکاوی میرن سمتشون، بدو بریم مثلا چه خبره فلان. اینا فکر میکنن از کجا میاد اون انرژی، از کجا میاد؟ در واقع این استراتژی بیگانه است. یک ارتعاش مصری پدید میارند، مصری این قضیه منتقل میشه به دیگری که در نتیجه اون جمع رو، اون توده‌ای که انباشته شده رو وادار به ترشح آدرنالین میکنه تا فرایند تبخیر گروهی انجام بشه. کالبد انرژی هاشون تبخیر میشه و قشنگ سایه ها پارتی میگیرن. یعنی به نحو وحشتناکی. من یه بار لشکر سپاهیان پروازگران رو من دیده بودم که اصلا فرار، واو، اصلا در این حد پا به فرار گذاشتم. اینی که میگیم در دسترس نباشید، من با مثال براتون روشن کردم که به چه خاطر میگیم اینطوره. طرف فریاد میزنه توی جمع، تو یه لحظه یه ارتعاش میگیرته، یک ناآرامی ایجاد میکنه حضور بیگانه. آرماندو تورس هم جالبه که توی یه ایستگاه اتوبوس با دون ملچور بوده، این قضیه رو گزارش میکنه به شکل خودش. خیلی عجیبه. پس ببینید که یک واقعیتی هست دیگه. حالا سوال منطق شهودی که برای یک سالک رهرو تأملگر ممکنه پیش بیاد اینه: چرا انسان‌ها انگار تمایل درونی به انرژی خاری دارن؟ دوست دارن انرژیشون رو تقدیم این سایه‌های بیگانه کنن. چرا؟ کی میخواد بگه؟ تو کامنت‌ها واسم بنویسید. و نکته دیگه که یادم اومد اینه که بچه‌ها، کسایی که پیوندگاهشون بنا به هر دلیلی سیاله، یه سیالیت نسبی داره، به طور تصادفی میتونن این پروازگران رو مشاهده کنن، ولی منتها بقیه باور نمیکنن حرفشون. دیوانه ها به طور تصادفی میبینند اتفاقا اینا رو که یه سری سایه هایی رو دوششون یا دوش سایر افراد پرسه میزنه. این هم نکته عجیبی هستش که کارلوس بهش اشاره میکنه. خیلی خوب، همینقدر شناخت هم کافیه که متوجه باشی ما در یک کیهان شکارخوار زیست میکنیم، دقیقاً همونطور که بیننده ها اشاره میکنن. دوستان ممنون از همراهیتون و همچنین سپاس بیکران از این که ما رو حمایت میکنید. تا ویدیوهای بعدی مراقب کانالتون باشید.